هیچ شاعر مثل مادر اینقدر بیدار نیست. در سری گوهره شعرش چنین ابگار نیست. هست هر یک سطر شاعر قطره است از خون دل. همچنان مادر، بله او را دل خونبار نیست. هست درد شاعران را صوف و درمان و شفا، لیک چون مادر یک عمری هیچ کس بیمار نیست. هست عمر دشمن شیرین مادر طفل او، هیچ کس را این چنین هم دشمنی غمخوار نیست. بگذرد از بحر شعری خام شاعر یک زمان، لیک بر فرزند چون مادر کسی نادار نیست. نیست شاعر ذره با آن بزرگی پیش او، گر نباشد مادر آخر شاعر و اشعار نیست. مادرا ای شاعری هستی آدم شاد باش، هیچ یک ایجاد چون ایجاد تو در کار نیست.